دوستان دوچرخه و موتور من و این موتور و پاترول پایتر و علی بیغم چه خبر؟ اشکان دیگه از فوتبالیستای بزرگ فرمول 1 جهان. یعنی خود من ایت شف معروف بهترین سرآشپز از خود تعریف نمی‌کنم، هر چقدر تعریف کنم من چش می‌خورم و خیلی ادعا دارم خیلی باور همین الان نشدم ادعا دارم. خب بعد اینکه سوار ماشین شدیم می‌خوایم بریم یک جنگل فریزی بازی کنیم، چند بشقاب پرنده فوتبالی چیزی بازی کنیم تا اون موقع می‌بینم. بله با پاترول دو در. آره شما بشینید من خودم میشینم. سوار ماشین شدیم در نفر. بله نمیذارم ما بریم. پلیس کسا تو میدونن کیم؟ یعنی کسی چیفه؟ پلیس رو اما بالاخره اومدیم سر بار خودم. دوستان عزیزان چه خبر؟ خوبین؟ هیچی دیگه پلیس ما بیرون کردن اومدین سرباغ. اومدین سرباغ خودم. بفرمایید. هاش چاکلت خدمت شما عمو جان. دوب ریختی؟ دوبلم اسپرسو دوب سینگل عمو. بفرمایید. و کاهو با سکنجبی. بیا بیا بسنین بیا خاله. چه زغال خوشمزه‌ای. چه خوشمزه. معنای وای.
خیلی هم خوشمزه. این هم از ولاگ 13 به در ما، همچنین در محل روستای پنبه چوله. ببینی که آخه این چه کاریه خدا، آخه این چه کاریه خدایش، این چه کاریه. این فیلم تمام نشده، اینو میخوام بندازن، نکن اینو میخوام بندازن روی این بیچاره. واه علی سال خوبی داشته باشین. ویدیوهای بعدی بیسمنتتون گرم. What you know about rolling down in the deep when your brain